شما که درس خواندین، مکتب خواندین، چقدر درس‌های ریاضی و فیزیک و کیمیا به درد ما خورده تا حالا در زندگی روزمره ما؟ باور کنین بعد از مدت‌ها که شما یک موفقیت دست پیدا میکنین، خیلی زیاد قشنگ است که صدای موفقیت خود بشنوید. ولی به خود خدا قسم است که ما این چیزا رو در مکتب و دانشگاه یاد نگرفتیم که چه قسم پول باید بسازم. خودم یاد گرفتم، خط و قلم یاد گرفتم که چه قسم باید خط نوشته بکنم، ولی پول در آوردن به خدا خودم یاد گرفتم. خب دوستای عزیز، باز دوباره میریم طرف جیم میریم. تمام ویدیوهایی که من جور میکنم فعلا خاطر انگیزشی است و مطالبه که میال وقت دارم آزادانه صحبت میکنم، یعنی اینکه نمیم زیاد پروفشنال کامرا را بانم و لایت ها جور شوه و همه چیز. من بسیار ساده تشریح میکنم، چیزای درد دل که دارم برای شما میگم، تجربیاتی که دارم برای شما میگم، چیزایی که شما تا ول نشنیدین از زبان من یا چیزایی که شما در سوشال میدیا یا نمیبینین، اونا رو میخوام که برای شما ما اینجا بگم. میرم مثل همیشه دوباره متروا میکنم. اگه باید که پای وا شود صحبتم خراب میکنه. من نمیفهم که سور اصلی چه قسم است. بایک کلپ است، بسته میکنم. اونجا موتور، این موتور که است از همسایه ماست. خیلی آدم خوب است. آها داخل موتور شیشتیم. صدای موتور خود شنیده نمیشه و خود جالب نیست. باور کنین بعد از مدت‌ها که شما یک موفقیت دست پیدا میکنین، خیلی زیاد قشنگ است که صدای موفقیت خود بشنوید. این صدای موفقیت است که من امروز دارم صدا رو روشن کنم. پیرو بسیار یک صدای خوبیش داره، ولی اینجا خودر اوکی نیست. این البته اسپورتش هست، اسپورت پلاس هست. پس دوباره ما هایبرید میمونم که مصرف بازم صدا داره، مشکل نداره و پشت سرش هم میشه بالا شه، ولی که نیاز نداره میشه. و بریم بخیر، یک دوای خیر. خوراکی بسیار این طرف جای دارم. افتاو برام دگم تو برو مایده چی کنم؟ چی که نمیدونم مطمئن رسون تا؟ حالا اینجا هر دو صدا هر قسم رو تاگه میشه رو طرف میدی سایز برو میبینیم میخوای میرم اون بعد افتاد. خب مگه آهنگرم بگذارم. بچه‌ها میخوایم یک چیز در میان بگذارم با شما. ما و شما چقدر که درس خوندیم، مثلا 2000 خلاص کردم رفتم دانشگاه، تقریبا یک بار 2 سال خواندم در افغانستان، بعدش رها کردم رفتم روسیه درس خواندن شروع کردم و بعد از اینکه از روسیه سال دوم سوم بود که اعلام کردم اونجا رم آمدم آلمان، دیگه پانتونم ردش اعلام کردم دیگه درس خواندن، چون فهمیدم که دیگه درس خواندن برای من کدام عاید کدام فایده نمیتونه. از خاطر مکمل درس خواندن ردش اعلام کردم و گرفتم رد ترید و رد کارا و بزنس ها و شرکت و شرکت داری و یاره گرفتم و حالا بیایم بگم چرا من رها کردم. اول شما که درس خواندین، مکتب خواندین، چقدر درس‌های ریاضی و فیزیک و کیمیا به درد ما خورده تا حالا در زندگی روزمره ما؟ مثلا برای من شخصا چیز نخورده. من نمیگم که بعد از نخوانین فلان بسمدان، اصلا نه، کاملا درست است هر کاری که هر کس میکنه. من از نظر شخصی خودم میگم که به درد من نخورده اگه نمی درس خواندنی که داخل مکتب بود. البته این خط و قلم یاد گرفتیم و کتابایی که خواندیم به من کمک کرده زیادتر تا این کتابای مکتب یا کتابای دانشگاه. من دانشگاه در زمانی که در افغانستان بودم برای من درس داده میشد، در حالی که خود استادای ما نیاز به معاش داشتن که از دانشگاه باید میگرفتن، دانشگاه دولتی بود، یعنی به خاطر معاش درس میداد و خودشان کدام ایده بیزنسی و ایده کدام چیز زیاد نداشتن، خودشان به خود چیز جور نکرده بود ولی دیگه تدریس میکردن. فهمیدیم که جور نمیشه. از مکتب ما تو چی یاد گرفتیم؟ فیزیک، ریاضی، هر چیزی خوندیم. حالا یک جمع و منفی و ضرب و تقسیم کسایی که بی سواد هم هست میفهمن. نمیگم که بد است، ولی خوبیش چی بوده؟ تا این وقتی که ما تو درس خواندیم چی فایده از داخل درس گرفتن داشتیم تا بالا نمیفهم. قضیه فیثاغورس که مثلثی که تا این میشه بالا میشه که آینده طیاره سازی به درد میخوره، اون مگه من چی کنم که طیاره سازی به درد من میخوره؟ یا مثلا قضیه فلانی بسمدانی و ریاضی و فرمولا و شکلای مندلیف و نمیفهمی و یک چیزایی را خواندیم که اصلا در زندگی روزمره من به درد من نمیخوره. آخر گفتم بدر من چی کنم؟ اینی مکتب خواندم که به درد من در دانشگاه نخورد.
این دانشگاه هم که بخورم در زندگی به درد من نمیخوره. پس چی باید بکنم؟ راه چی هست؟ برم طرف چیزایی که خودم دوست دارم، طرف چیزایی که خواستای خودم است. خواستای من این است که مثلا من پولدار باشم، موتور لوکس داشته باشم، زندگی لوکس داشته باشم، بیکار باشم، مثلا ایت نباشم که 9 صبح بخزم سر کفیدگی پوندیدگی نمیتو برم سر کار کس کردم سلام علیکم که جنگ باشم، دو سه گلاس قهوه بنوشم، بعدش بگم که چند تا جنگ بکنم، بگم که برای نگم که من صبح آخا غزه میشم دانش بجا فیلم زل میکردم. خب اینی رو من نمیخواستم. از این خاطر من تصمیم گرفتم که بدر کار من باید فری باشه، یعنی که وقت زیاد داشته باشم، درآمدم بالاتر از دیگرها باشه، پول زیادتر داشته باشم، موتوری که میخرم افرادی کار بکنن خریدن نتونن. یعنی هدف می بود. از خاطر دانشگاه رو دیگر الا کردم، یعنی من دانشگاه برم بخونم آخرش چی میشم؟ در یک شرکت باید کار کنم. خب من خودم شرکت جور کردم که دیگرها پیش من باید کار بکنن، در حالی که من دانشگاه ماستری و دکترام ندارم. من دیگه در شرکت من کار میکنم، یعنی به من کمک میکنه که من زیادتر پول داشتم. او دکتری و ماستری و دکترا خوانده یا لیسانس هست، میای به من کمک میکنن تا اینکه من پول دارتر شوم. اما قسمی که به ایلان ماسک کمک میکنن، به جیف بیزوس، کسایی که آمدن دکترا و ماستری دارن به اونا کمک میکنن تا اینکه او طرف زیادتر پول دار بسازن. یعنی ببینید چه خنده آور هست. یکی آمده سرمایه گذاری کرده، یکی هم که درس خونه. اوی که درس میخونه در زندگی صاحب نمیشه چیز خوب. مثلا تو کدام نفر دیگه که از 9 تا 5 کار میکنه و صاحب لامبورگینی شده باشه، بوگاتی شده باشه، یا حتی پورشه، کسایی که شرکت دارن، رئیسای شرکت هستن، از این نفرای کمیاب هستن که مثلا از پدر یا یک پول زیاد اضافه‌ای داشتن رفتن پورشه گرفتن. مثلا در آلمان کی دیدین که مثلا لامبورگینی و بوگاتی یا از کارگری گرفته باشه؟ نه. ولی رئیسای شرکت بله، چرا نه، وا دارن. خیلی ببین ترکیب بکنیم که وقتی تو میای درس میخونی، دکترا میگیری، ماستری میگیری، آخرش هم میشه کارمند در یک شرکت. حقوق دستمزد 5000 یورو در ماه شاید باشه. نیت تو فکر کنیم که بیا تو 10000 کار میکنی، 8000 9000 تکس میدی، بر تو 5000 یورو میاد. تو با 5000 یورو میتونی خرید کدام ماشینی که دلخواهی که تو میخوای. حالا نه که من بسیار شکسته نفس هستم و من نمیخوایم از این قسم ماشینا داشته باشم و من دوست ندارم که از این کارا بکنم. کلگی دوست داره. هیچ بچه جوان را نمیبینی که نگه که من موتور را میخوایم که صدا داشته باشه. بسیار کم پیدا میشه یک نفر بگه که والا من نمیخوام. اون نفری هست که اصلا در زندگی نه امیدوار است و بیبی ما بود یک وقت مادرکلان ما به من میگفت که نه مرد این دنیا شدی و نه زن آخرت. اون دنیا هم تک چیز برای من میگفت کنو یادم اومد ماله. یعنی نه در این دنیا میشه نه در اون دنیا چیز از جون. به خاطر میگه من کار ندارم، برو باش، همین زندگی همین برای من نرمال کافی است. این حال تو فکر دکترا بگیری، مثلا بعضی دوستای من که دکترا دارن ماهی 4-5000 یورو معاش کار میکنن، اولاددار هستن، بازم از زندگی خود راضی نیستن. موتورشون موتور عادی مثلا پیشرویم که است. تو فکر میکنی این مثلا کدام رئیس شرکت است؟ رئیس شرکت در پیشرویم که مال یک ولکس واگن پولو است. اینا فکر میکنی که رئیسای شرکت میاد این موتور میشنن؟ نه، کارمند این موتور میشنه. حالا بد است؟ بد نیست. فقط چی فرق میکنه؟ هدفهای اشخاص فرق میکنه که کی چی هدف داره. اگر هدف شما باشه که پول پیدا کنین، زندگی خوب داشته باشین، باید زیاد تلاش بکنین. در مکتب شما پولدار نمیشین. مکتب شما را دکترا یاد میده، شخص خوب جور کنه، چه خوب باید مالیه و دولت تحویل باید بکنین که اصلا اوکی است. کمک میکنین دولتتون، جایی که اصلا مردم بی وضاحت کمک میکنین و داخل چیزای سیاسیش من نمیشم. غالبا من یخن من بگیرن که حالا تو گپا رو میدین. نه، من گپا رو نمیزنم، فقط نظر شخصی خودم بر شما میگم که بدر من این چیزا به خودم بر خود پیدا کردم. نه، من ترید میکنم، میایم در سوشال میدیا ویدیو میسازم، مردم کمک میکنم، هم خوشحال میباشم به خاطر که مردم کمک میکنم، هم پول برام میاد. یعنی یک چیز است که هم خرما هم ثواب میشه. نه اگه تو مثلا هر قدر درس بخونی مجبور هستی یک شرکت بری کار بکنی. شرکت رئیسش کسی هست که تو به او کار میکنی و او فایده میرسونی. هیچ وقت تو صاحب خودت صاحب پول نمیشی. حالا شاید بگی که نه من کار میکنم، من ماهی 5000 یورو عاید میکنم، 5000 یورو که عاید بکنم بر زندگیم خوب میشه. باز در آلمان اگه باشی یا در امریکا یا باز میفهمی که 5000 و 6000 و 7000 و نمیفهم 4000 کدام پیسه نیست که تو بگی والا زندگی من کنه پیسه جور میشه و ما زندگی آرام می داشته باشم، اولادایم آرام می باشه. در امریکا برین اولادای شما باید مکتب پول بتین، شخصی رایگان نیست، دولتیاش هم رایگان نیست. یک رشخندیایی هست که خدا روزی در زندگی واقعی که به باز درک میکنی که بیادر
این 5000 یورو دلار هیچ پیسه نبوده. حالا از کم میره، از زیاد میره. کسی که عاید کم داره مشکلاتش کمتر است، کسایی که عاید زیاد داره مشکلاتش هم زیادتر است. حالا مثلا من اگه عاید من زیاد هستم، مشکل من البته مشکل نیست، ولی که از مصرفای مثلا این موتور لعنتی قدر تیل میخوره که باور به خدا بکنید کسی یک کارمند باشه این موتور به شکل تحفه رایگان میتونه مالیات موتور دادن نمیتونه، یا این که تیل موتور پورا کردن نمیتونه. خدا راستی که تیل موتور پورا کرده نه ایسوسا که این موتور چکر بره در کیلومتر لعنتی رقم تیل میخوره، مثل از اینکه افتاوا یا لگن بگیری پر میکنی رس میره با طرف هم وره تیل میخوره. بیمه از زیر پورا کرده نمیتونه. یک نفر مثلا فرض که کارمند باشه من این موتور بهش تحفه بدم با خدا اگه بتونه موتور اجازه استاد نکنه، بیمهش هم از بیمه والا میگیره. بیادر من دیگه بیمه نمیتونم، چون مامای 700 دلار فقط یورو ما بابت ازی بتونم که من اینو بیمه میکنم و هر بارم که تیل پر میکنم 1.5 ساعت 160 روپیه 140 روپیه تیل میخوره هر بار. هر 3 روز 4 روز بعد من باید پر بکنم که این طرف و طرف هم رو ازی میرم. من بیمه سالانه که از پیشت میگیره خود دولت که در روی سرکا میگردی او حساب نکن، برو بگو کم است به خاطر بگی هایبرید است از پیشت مالیه کم میگیره. این خیره فقط مالیه ماهانه نمیتونن پوره بکنن. پس چه رنگ زندگی است که تو نمیتونی مصرف خرج یک موتور تو داشته باشی. بعدش میگن که نه سنور یا مثلا چند نفر دیگه که میان در مورد ازی گپ میزنن که بذار اگه تو مکتب میخونی صاحب این چیزا نمیشی، ببین که این واقعیتای زندگی است. بعدش میگن نه تو بعد میکنی تو خودت اینو یاد گرفتی، گپایی که میزنی از مکتب. یا من میفهمم استادایم عزیزایم هستن، کسایی که برای من یاد دادن خاک پایشان هستم، ولی به خود خدا قسم است که ما این چیزا رو در مکتب و دانشگاه یاد نگرفتیم که چه قسم پول باید بسازم. خودم یاد گرفتم، خط و قلم یاد گرفتم که چه قسم باید خط نوشته بکنم، ولی پول در آوردن به خدا خودم یاد گرفتم. خودم خواندم، زیاد خواندم، افراد که همین قسم سخت میگفته را ما رفتیم دنبال کردیم تا اینکه برای ما فهموندن که راه اصلی پولدار شدن این نیست که مکتب بخونی. حالا یک نفر شوق داره که دکتر شه، شوقش از همون لذت میبره، کاملا درست است که بره درس بخونه و دکتر شه. و او طرف یک کسی دیگه هست که اصلا نمیخوام بگه بیادر من دکتری را به خاطر انتخاب میکنم که پول زیاد داره. اشتباه میکنی. انجینری را به خاطر انتخاب میکنم که پول زیاد داره. اشتباه میکنی عزیز بیادر، قربان شم، اشتباه است. اگر دکتری یا شما دوست دارین، واقعا از قلب از صدق دل دوست دارین، برین بخونین. ولی به خاطر ازی که اگر شما بگین که من میرم دکترا و یارا به خاطر میگیرم که پولدار شم، به قرآن اگر پول اونجا باشه زندگیتون در به در میشه. یعنی از این خاطر خودتون باید تصمیم بگیرین. هیچ کس هم شما را کمک کرده نمیتونه در این راستا. بریم بچه‌ها، من داخل جیم موندم، داخل اجازه قدر نیست که ما ویدیو بگیرم، اجازه نمیتونیم، اینجا آلمان است. میرم بایک میگیرم، یک ویدیو یک عکس مکس داخل میگیرم، چون افراد باید ویدیو نبین، جانشان لچ یا مشکلاتی که هست. خب دوستای عزیز خلاص شدیم از جیم، میرم بخیر پس طرف خانه. امشب باید یک جای دیگه رفتنی هستم، باید وقت را برم و ویدیو را از پیش محمد جان بگیرم. ببین بچه‌ها نوشته است 18 کارش که باید نشون بده 18.5 لیتر در 100 کیلومتر راه میخوره. ببینید 18.5 لیتر در 100 کیلومتر راه میخوره این موتور، یعنی حجم ازی که تیل میخوره بسیار زیاد است. 18 لیتر در 100 کیلومتر راه و هر لیتر هم که در این ماشین رو مندازم 1.95 تقریبا 2 یورو میباشه. یعنی اگر 20 لیتر حساب بکنیم 40 یورو 30 یورو تقریبا در 100 کیلومتر راه میخوره. در حالی که دیگه موتورهای قسم نمیخوره، دیگه موتورها خیلی کم میخوره نسبت به مثلا بنزین که هست بسیار زیاد کم میخوره نسبت به این، ولی بسیار زیاد میخوره. چرا؟ به خاطر که دیگه حالا نامش هست و کیفیتش فرق میکنه و این چیزا. الو ماما سلام. الو سلام. خوبی؟ صدای چرا از تخت خواب میره؟ تشکر. تو خوبی؟ الو میشنوی؟ قربونت خوبی؟ آره صدات میاد. بگو. خواستم بگم که ولایی که دفعه قبل گرفتی یعنی نمیدونی که موزیکایی که میذاری معروف ترین موزیکای جهانن، کپی رایت میخورن تو یوتیوب، نمیشه استفاده کرد. میفهمم. خب مثلا تو میتونی یک آهنگ دیگه در پس زمینه بگذاری کپی رایت نمیخوره. آخه تو بینش نمیتونم که زیر موزیکو حذف کنم، بعد صدای تو رو چجوری بعد بذارم؟ تو روی موزیک هم داشتی حرف میزدی. و دیگه امشب ما میرم انوفر، میرم از هامبورگ ساعت 6 یا 8 یا مقدارا میرم، شب میباشه. کاری تفریحی چیه؟ البته یه خوک میرم آسم میگیرم از اونجا
خب یک دوستم از همراهش میره اونجا میگیرم و دلیلی هست که میخوام یک ویدیو هم پر بکنم و اینجوری ایده خوبیه که شما میخوای ویدیو بگیری گفتی میری اونور. آره یک دوستم میباشه کمک میکنه با کامera مرا خب و مجید یا یکی دیگه؟ نه یکی دیگه است از فرانکفورت میاد. مثلا نگیده در فکرم گشت که چقدر تیل میخوره پورشه از اینجا مثلا تا 200 کیلومتر راه مثلا مثال میتونم حالا. آره بعد این وقتی مصرف میکنه آره. این مثلا تو باش میری از هر دو تا سوخت استفاده، یعنی هم برقی یا بنزینی، یا باید خودت تنظیم کنی که از کدوم استفاده بکنی یا ترکیب کدومش. بیبی میتونی که هم از چیز برق استفاده بکنی در زمان یک چارج داشته باشه و همچنان اتوماتیک هم میگذاری، دستی هم میتونی بگذاری و دیگه ای که مثلا اسپورت پلاس که میگذاری که سرعت ماشین زیادتر شوه زودتر بنزینه. آره نه هم بنزین استفاده میکنه هم بنزین استفاده میکنه و هم برق استفاده میکنه. هر دو ماشین یک جای میشه و سرعت شتاب بسیار بلند میبره. حالا نکته رو داشتی یا نه؟ همین اگه مثلا پادکست بود الان چقدر جالب بود تا اینکه بخوای خودت توضیح بدی. این ویدیو من زیاد صحبت نمیکنم نه داخل ویدیو. همون به خاطر همین دارم میگم مثلا من ازت سوال بپرسم راحت‌تر صحبت میکنی تا اینکه مثلا خودت بخوای یه موضوع پیدا بکنی صحبت کنی. آره خیلی به خاطر که ما همیشه وقت ما چیز کردیم نه آموزشی جو کردیم، همیشه وقت تیپ ما آموزشی و مردم مثلا درس دادیم یک ذره برام سخت تموم میشه. دوربین دیگه اگه بگیری یه دوربین بگیری به ستون سمت راستت وصل بکنی که صورتتو بگیره و دوربین اکشنی که الان داری رو مثلا بذارید روی صندلی عقب یا بین صندلی‌های جلو که فقط جلوی ماشین رو بگیره، یعنی جاده رو بگیره. خب بعد چه کار بکنی؟ بعد تو وقتی مثلا میخوایم پادکست داخل ماشینی مثلا بگیریم گوشی تو مثلا یه هولدر چیزی براش بگیری بذاری جلوت، گوگل میت رو باز میکنیم با هم دیگه تصویری صحبت میکنیم ولی تو جلوتو نگاه میکنی، من نگاه نمیکنم فقط صدا میشنوی. آره. از اون طرف من اینور صدامو ضبط میکنم، همین میشه پادکست. دو تا دوربین داره قشنگ صدا. محمد از اون کلا تو مثلا بجای از اینکه مثلا بیایم گوگل میت باز بکنیم میتونیم صوتی صحبت بکنیم تو کامره فعال بکو و چهرهت از خود کامره بگی، هم کیفیت خیلی عالی میاد و هم میتونه در ماشین هستم. یک ترکیب خیلی جدید است کسی تا بالا فکر نکنم ساخته باشه در موتور پادکست و همچنان مالیات کسر میشه. وقتی من یک ویدیو به یوتیوب بگیرم مالیات تیل نمیتونم، مالیات بنزین، مالیات ماشین نمیتونم ایجای چون من به خاطر کاری رفتیم نگم و ویدیو جور ساختیم بالا. متوجه هستی؟ آره. آره. سوء استفاده ابزاری میکنه. نه دیگه این با بزنس و با کارم میدونم قانونیه. تو ما را از دان ما گپ نگیره این پادکست یه حرفا را مردم میگیره پلیس به پشته. آره ولی جالب میشه. مثلا چه میدونم همین سوال تو ذهنم بود که مثلا چجوری مثلا بنزین با برق همزمان استفاده میکنی یا نه، ولی مثلا تو ممکنه همچین چیزی به ذهنت نرسه که یه نفر که داره ویدیو رو میبینه همچین چیزی ممکنه تو ذهنش سوال پیش بیاد. مثلا ما در افغانستان ماشینای هایبرید نداریم، برقی نداریم، هیچ نمیفهمند در موردش چیز است نه؟ بسیار کم شاید مردم بفهمن. آره خیلی عالی میشه. جالب میشه همچین چیزی. بله. حالا بخوای بری اونجا هم میتونی تنها میری تا اونجا؟ نه با دوستم که از فرانکفورت میاد برا میگیرم از میاد هامبورگ بعد با اون ور. آره ساعت 8 شبانه حرکت میکنیم طرف میریم. خب با همون اون قبلا تو ویدیوات بوده؟ یک بار در ویدیو بوده خلاص. خب میتونه اگه میتونی مثلا باش صحبت کن توی راه. اوکی. مثلا چه میدونم همون صحبت بالاخره وقتی میاد پیش تو تا میخوای بری همینجوری که نمیمونی هم دیگر نگاه کنی. یه حرفی دارین برای گفتن. آره. همون تیکه های جالبش اصلا فرض کنین دوربینی وجود نداره. هر چی دارین میگین همون رو بگین. چیزایی که میتونین پخش کنین مثلا من میذارم باش. اوکی. خیلی عالی میشه. اینجوری. بذار خیلی داو میزنه. که مثلا چی رفیقت؟ آره خیلی چتیات میگه. ما هم امروز شما مام میگم با. حالا بگو قابل پخشا رو این دفعه صحبت کن. محمد به نظر از کامرای چیز کلان بگیریم یک دونه میگی یا ای که همین کامرای مایدگه یک تا داره؟ همین اکشن اونا رو ببین. تو که نمیتونی همیشه فیلم بردار کنارت باشه. اونا رو بذار موقعی که میخوای بری یه جایی مثلا پورشه یا جای دیگه، هرچند برای اون پورشه هم میتونستی از این دوربینا اینجوری استفاده بکنی. آره. کلا مثلا مسابقات رالی و نمیدونم مسابقات کلا چیزایی که میخوان داخل ماشین بگیرن از این دوربینا کوچیک استفاده میکنن. آره از این دوربین محمد یک دانه دارم مناله. یکی دیگه هم میتونی بگیری حالا بعدا. حالا همین الان نیاز نیست بگیری، بعدا هم میتونی بگیری. ولی محمد شب
شب از تاریکی هست، مشکل نیست لایت یا نخواد باشه. کامل شب میری؟ ساعت 8 شب میرم. آره. چراغا رو نمیتونی داخل ماشین روشن کنی؟ یکی دو تاشو عقبا رو مثلا؟ از پشت سر شالان میتونم، ولی اگه پیشوی شالان کنم چشمم چیز میکنه. آره میدونم. چیکار کنیم؟ کاریش نمیشه کرد دیگه، یا باید بگیری یا باید نگیری. حالا همشو که نمیخوای صحبت کنی، مثلا چه میدونم یه جاییشو بعد وقتی میرسه اونجا هم میتونی یه مقدار دیگه هم بگی. مثلا صحبت کنیم که پیش دوست میریم 8 شب رو آزار میته، مثلا اصلا نمیتونه است ها. برا میریم نمیفهمه که ما میریم پیش آسم. برا میخوایم که نارم خواب کنیم میشه، پس بگیریم هامبورگ بیاریم میشه. آره اینم خوبه. ببین مثلا میدونی چی ویدیوها رو الان وقت داری که صحبت کنیم یا باید بری جایی؟ آره 2 دقیقه وقت دارم، داخل پارکینگ ما خانه میرم، آنتن نمیده ماشین. باش. پارکینگ خونه چه دردسری داره زدن بیرون ازش. میفهمی 90 درجه تاو میخوره. 90 درجه. آره افتضاح است. اصلا فکر کنم این جلوش حصاری داره، اون اگه نبود فکر کنم راحت بود. همین سمت چپش که میخوای بزنی بیرون. آره خیلی مرده چیه؟ خیلی به عقل جای است. 90 درجه تاو میخوره. ماشین من بزرگ از هر بار تایرش میبره یا از بغلش یا تایر میسوزونه. تا حالا نزدیش؟ زدیم موتور بنز خو اصلا تایر پشت سرمون بغل خط شده مو ویل کاپا یا بدنه یا تایراش؟ بدنه مو ویل کاپ آهان. خونه رو عوض کن. خاطر یک چیز همین کم چیزی نیست. خواستم بگم که ویدیوها جوری جالب میشن که مثلا تو از جزئیات بیشتر فیلم بگیری. مثلا همون صحنه‌ای که انداختی از مثلا صدای ماشین دوربین پشت بود جالبه. مثلا تو صبح که بیدار میشی دیدی ویدیوهای ریلز اینستاگرام چجوری درست میشن در طول روز. سری پشت سرم کات میخوره، در صورتی که قبلا 30-40 ثانیه ویدیو تو این بود که کلا از خونه داری میزنی بیرون صحبت یا صحبت اون یا هر چی، بعد سوار ماشین میشی میزنی بیرون. این کجا اون کجا ثانیه پشت سرم کات. صدایت نمیاد فعلا، صدایت قید شد دیگه. ماما جان سوری اسکیوز می دیگه. مرد چی هست اونجا؟ هیچ چیز نیست. چی پنگ داره ایستی زاره آدم همه کفانی باز اوقات. اینا تاش 2 متر اونجا جای هست. 2 متر پنگ پنگ تینگ پنگ تینگ پنگ. دوستای عزیز یک بخش از کارم بود که صبحکی، البته صبح نیست، ساعت 11 1 بجه روز است. امروز به خاطر که میهمان داشت نتونستم که به وقت برسم. به جای میایم ناوقت‌تر رفتم. خب این یک بخش از زندگیم است که انجام میدم. ای مترک اول حالا فعلا از این بیچاره استفاده نمیکنم. جگرخون است فعلا. خیلی جگرخون است که چرا از استفاده نمیکنم. ما در خانه بریم. یک دروازه اونجا است، یک دروازه دیگه اینجا، یا هم دروازه زره کلگیش. و اینجا هم یک پست آمده. پست است، نمیفهم از کجا هست. یا در آلمان همیشه وقت براتون پست بخواین نخواین پست. هر کاری که شود پست. هیچ خلاصی از پست نداریم مقصد. هوا چقدر مقبول شده. ماشو اینی جای کارم است. ویدیو که میگیرم از اینی داخل است. اینیم خانه گریبانی ماست. اینجا دیگه بوتاوی های مثلا روزمره ازش استفاده میکنم. دیگه جای ندارم، واقعا پر شده جای دیگه. و این اتاق مثلا همه چیزا ممکنه بعد است. اونجا اتاق خواب مثلا. اینجا هم جایی که بعد از خواب شیشتیم برتن استوری میگیرم. کافیم که یادم رفته پولشم مکمل بخورم. اونجا هم گلدان هر دقیقه شمال میزنه. یکی دیوانه کردیم ما رو شمال گلدان. آب هوام که چقدر زیبا شده ببین. اینجا هم گلای هست که من دارم. این خلاصه کاری بود که من از سر صبح باید انجامش بدم تا ای که انرژی بگیرم که کارهای بیشتری انجام بدم. مانند ازی که فکرم آرام شوه. سپورت کردیم، از آهنگ گوش کردیم، کافی گرفتیم، چای صبح خود خوردیم تا ای که انرژی مثبت داشته باشم به کارهای دیگه خود برسم.